گوش کن. صدای کیبورد گوشی تو میتونی از این به این تغییر بدی. نیازی هم نیست که برنامه خاصی رو نصب کنی. فقط کافیه از قسمت تنظیمات مربوط به صدای رسانه گوشی تو از گلکسی که به صورت پیش‌فرض هست به هر کدوم از این گزینه‌ها تغییر بدی. با این تغییر هم صدای تایپ کردنت تغییر میکنه و هم صدای شارژ شدن گوشیت و هم کلی افکت صدایی که قبلا تو گوشیت حاصل سربر بودن.